حالتون چطوره؟ یه شنبه تابستونی اطراف تورنتو، شهر همیلتون. الان در افریکن لاین سافاری هستیم، سافاری شیرهای آفریقایی. اینجا تقریبا یه جور باغ وحشه که به جای اینکه حیوانات توی قفس باشن و ما آزادانه بتونیم بچرخیم، برعکس حیوانات اینجا آزادانه در این محوطه تردد دارن و آدما مجبورن توی قفس، البته حالا توی ماشیناشون باشن. اینجا این انتخاب وجود داره که شما با ماشین خودتون داخل محوطه برین و از حیونا بازدید کنید، یا میتونید از اتوبوس استفاده بکنید که البته من به خاطر اینکه شنیدم که حیونا میتونن به ماشینا آسیب بزنن ترجیح دادم که از اتوبوس استفاده کنم. خب بعد از صرف نهار حدود ساعت 1 بعد از ظهر قرار سوار اتوبوس بشیم و بریم محوطه‌ای رو که حیوانای وحشی در اونجا تردد دارن رو بریم. با من همراه باشید. خب دوبار در روز این فیل‌ها رو میارن اینجا که آبتنی بکنن. الان مردم جمع شدن دارن فیل‌هایی رو که مشغول آبتنی هستن میبینن. الان ساعت 1، یعنی ما تقریبا 10 دقیقه دیگه باید سوار اتوبوس بشیم و بریم و از قسمت‌های مختلف پارک دیگر بکنیم داخل اتوبوس و حیوانات مختلف رو قاعدتاً بریم. Good afternoon, everybody. Welcome to African Lion Safari. 2 a.m. in the morning, I'm in my story smoking, catching my breath. I can feel my skin burning. You light the fire in me, got no regrets. Can't forget, you got me wrapped around it. You feel me, your body wrapped around me. Good mistakes. Oh, you got me looped about it. You and me got me loose in sleep. I am in too deep, like an overdose. You're the antidote. Loose in sleep, I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived. Blow my mind with a warning. You're digging deep within me. I feel obsessed. I can't help myself falling into the widest ocean again. Can't forget, you got me wrapped around it. You feel me, your body wrapped around me. Good mistakes. Oh, you got me looped about it. You and me got me loose in sleep. I am in too deep, like an overdose. You're the antidote. Loose in sleep. I am in too. خب الان از اتوبوس پیاده شدیم. برنامه جالبی بود، من که خیلی خوشم اومد. حالا داریم میریم یه سری شو هست با پرنده ها. اولین قسمتی که میخوایم بریم شویی که با توتی، با چند تا از توتی ها اجرا میکنن رو ببینیم. بعدش پرنده های شکاری هم هستن مثل عقاب و شاهین و پرنده های دیگه. فعلا بریم توتی ها رو ببینیم و بعدش بریم به سمت شوی دوم. Forget, you got me wrapped around it. You feel me, your body wrapped around me. Good mistakes. You got me looped about it. You and me got me loose in sleep. I am in too deep, like an overdose. You're the antidote. Loose in sleep. I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived.
خب تا اینجای کار یه علاوه بر درایو ترو که ما از اتوبوس استفاده کردیم به اینکه از ماشین خودمون استفاده بکنیم و همینطور دیدن شوهایی که با پرنده های مختلف بود و همینطور فیل ها و حیوانات دیگه، حالا اومدیم میخوایم سوار کشتی بشیم. کشتی البته قایق کشتی نیست، این قایقو که سوار بشیم میره و یه دوری دریاچه کوچیکی که اینجا هست میزنه و یه تعداد از حیونا رو هم اینجا میتونیم ببینیم. یه نکته میخواستم بهتون بگم، اگر خواستین بیاین از سافاری استفاده بکنید، بلیط های سافاری رو میتونید از کاسکو با قیمت مناسب تر تهیه بکنید. یعنی الان که سال 2018 هست، بلیط های ادالت برای کاسکو اگه بخواید از خود سافاری بگیرید یا آنلاین بگیرید باید $38 پول بدید، ولی خب اگه از کاسکو بگیرید میتونید همون بلیط ها رو به قیمت $32 بگیرید، یعنی $6 برای هر نفر میتونید سیو بکنید که خب بد نیست و میتونید از این استفاده کنید. خب دوستان، اینم از ویدیوی امروز ما بود، افریکن لاین سافاری. ما که خیلی لذت بردیم از صبح که اینجا بودیم، الان ساعت 6:30 بعد از ظهر تونستیم از برنامه‌های تفریحی مختلفی که اینجا هست و از دیدن حیوانات مختلفی که اینجا هست لذت ببریم. امیدوارم شما هم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر لذت بردید لطفاً اون رو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید که اونها هم ببینن و لذت ببرن. همینطور یادتون نره که این ویدیوها رو لایک کنید و من رو از نظرات خوبتون بی‌نصیب نذارید. در ضمن همونطور که میدونید میتونید ویدیوهای من رو از طریق شبکه‌های اجتماعی مختلف، فیسبوک، یوتیوب، اینستاگرام و تلگرام تماشا بکنید. آدرس همه رو براتون پایین صفحه میذارم. ممنونم از اینکه تا این لحظه با من همراه بودین. شب و روزگار بر شما خوش. بدرود.